سلام، خوش اومد به یه ویدیو دیگه از چنل من میلیشو. دوباره من اومدم عشق بنیان کنم. رد دادم سر شوخی کردم. بریم قبل شروع ویدیو کجا بریم؟ مثلا قبل شروع ویدیو لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله 20 هم بزنید که اولین نفری باشید که ویدیوهای بنده رو میبینید. اگر زحمت نمیشه، انگشتای مبارک خسته نمیشن، یه کامنتی هم بذارید، ممنون میشم. کامنت بذارید، نظرتون رو بدین دیگه، بذارید همچون گرد. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. قبل شروع ویدیو اصلا بگم موضوعش چیه. بذار من اینو اول پیدا کنم. پیدا. توییتر خنده‌دار بامزه و بعضی اوقات لوس بریم ببینیم. با ما همراه باشید که داشته باشید دیگه. بریم شروع کنیم از اولین توییت. یکی به اسم دختر کوچولوی بابام توییت زده: اولین نارنگی درختمون. کدوم دختر اینجوری حرف میزنه؟ نارنگی درختمون؟ و کس خود مثلا فکر کن دختری بگی بای پاستی ای با مامانم مش نخورد. آخه خیلی بدم میاد از اینا که لوس حرف میزنه. نارنگی درختمون جون مش نخورده. اولا که چند تا نکته، این سوتو نارنگی نیست. چی بهش میگن؟ به لحظه واستا خودم هم کردم. چی بود؟ خورمالوه. دوم بریم ببینیم ریتوییتاش چیه. یکی به اسم شکلات تخت ریتوییت زده: بابا این خیاره، چرا اطلاعات بعد عکس یه گربه رو زده که یه چیزی دستش نوشته نارنگیم ده. آخه نارنگی یعنی چی؟ آخه چی به نارنگی میگه؟ نارنگین آخه اصلا معنی نمیده. نارنگین یعنی چی؟ بعضی ها خیلی لوس حرف میزنن. مثلا حالا کلن اینو بگذاریم، ولی واقعا از اینا که لوس حرف میزنن بدم میاد. مثلا به دوست پسرش میگه آخوی ای. اصلا فکرشون میکنم چقدر آدم میتونه لوس باشه، حالم بد میشه. یکی دیگه توییت زده: چرا درخت نارنگی هاتون گوجه میدن؟ شبیه گوجه از خدا وکیلی. اولی یعنی تصویر اول توییت اول شبیه گوجه است، ولی واقعا من شک دارم یا گوجه است یا چیزه، اسمش باز یادم رفت چی بود. چرا اسمش بیسا بشه یادم میره. نه نمیدونم، یادم رفت اصلا اسم 20 سال سگ مصرفه شد. چی بود اسمش؟ اوه شبه مغزم پوکید اصلا. چی گفتم؟ ای بابا اسمش یادم رفت، ولش کن. آره دیگه، درخت نارنگی هاتون گوجه میده. گوجه نیست که بابا خورمالو. اسم 20 سال سگ مصرفش یادم رفت اصلا گوجه هم نیست. نمیدونم، خودم هم چک دارم گوجه است یا خورمالوه. هی دارم فکر میکنم خدایا اسمش چی بود. من دیدم اینو یه جا. خورمالو بابا یادم میره. چرا من گیجم. چرا بعدی محمدی نمیدونم یه همچه اسمی داره، محمد نمیدونم یه همچین چیزی نوشته: چرا گوجه های شما سبزه؟ جاش سبزه. این البته همون فکر کنم خورمالوه، یه ذره نیمچه نرسیده است این رنگی. من خودم نمیدونم چیه، خدا وکیلی خیلی باله. نارنگی اوکی. وای سما دهن تو. بعدی یکی به اسم سما نوشته: آره نارنگیه. عکس بدی گذاشت. یعنی تو مرغ
بعدی عالیه. حاصل تریستام نامشروع خرمایی و گوجه و نارنگیه. خدایا پیوند کردن تو هم شده. خیلی بال بودیم. یکی دیگه هم زیرش نوشته شاید مشروع بوده. تو از کجا میدونی کلک فیلم بردار بودی. بابا چرا همه ذهناشون کثیفه، همه فکر استغفرالله ربی تو بده. و خیلی ذهنای دوستان کثیف و کرینج وزو. مجرم نوشته نارنگی خطاب به نارنگی خطاب به اون یارویی که میگه نارنگی. خدا برسه بدار. خدا برسه. آقا بابا اصلا نارنگی نیست. خدا بابا میگو گوجه، خب منطقی تر بود برای من. نارنگی اصلا نشه، نارنگی نیست. الان من خودم شک دارم این گوجه است یا خرمالوه. خیلی نمیدونم شبیه جفتش هست. به قول این حاصل تریسام نامشروع خرمالو و گوجه و نارنگی. توییت بعدی این که تموم شد. اصلا خیلی ایزی، اصلا مسخره. چرا؟ بعدی نوشته اسم طرفو نزنه. نوشته اسم کنم مامانم برنامه واسه پیر شدن نداره. مامانه رو ببینیم. جون عجب مامانی. زیرش یکی اومده توییت زده عشقم مادرت. این سوتی انبوره این جوانی شد. و اون مسعود روشنبجو سوتی داده بود میگه عشقم مادرش. همون پوره میگه عشقم مادرش. بعد اون امیر محمد پسه اون وسط بعد فلان شدن برمیگرده میگه عشقم مادراتون. لعنتی. وای این یکی عالی بود. یه تیکه یه سریال زهر 1000 پا. واقعا مادر خوبی داری، قدرشو بدون. جدا میگم خداست. اصلا توییتر خداست. میری توش فقط باید چیپس و تخمه از این داستانا بذاری بغلت، لش کنی، بالشو پتو نرم و اگه تابستون باشه باد کوله رو بشینی فقط بخندی. توییتر فقط کاربردش هم. این یکی درمان نظر نوشته لعنتی. میگه مادر رو ببین دختر رو بگی. دخترم خوبه ببین مادرش. جنیفر لوپزیه واسه خودش. جنیفر لوپز. اون یکی هم یه چیزی تو همین مایه نوشته مادر رو ببین مادر رو بگی. اون میگه مادر رو ببین دختر رو بگی. این مادر رو ببین مادر رو بگی. این یکی نمیدونم چون نوشته شاتر نون خوشمزه داره. یعنی منظورش اینه دختره شاتر. فکر کنم منظورش همین نوشته دختره شاتر مامانش نونه. این یه دختره است. توییت بعدی نوشته سلطان مامانت قصد پیر شدن نداره، قبول. این رفتار در قبال ماشینتون هم دارید؟ قصد نداری پلاستیکای صندلی رو بکنید چون اونم پیر میشه. پلاستیک واسه یه دقیقه راستی میگه کستیش چه چیزی دقت کرده. من ریدم آنجی چرا ماشینشون پلاستیک داره. من دقت نکردم اصلا. ریدم آجی اصلا دقت نکردم. چرا مردم ریزبینن آجی. نوشته سلطان مامان قصد پیر شدن نداره، قبول. این رفتار رو در قبال ماشینتون هم داری؟ قصد نداری پلاستیک
بکنید چون اونم پیر میشه. وای دهنه تو، چیز باحالی بود. اصلا خیلی خوب بودین. حالا بعدی خیلی بالتره نوشته من میگم مامان قویه. یارو بود تو صدا و سیما ازش میپرسم میگه ایران قویه. همه رو میزنه. وای بعدی خدا نمیشه. واقعا تو 10 سالگی بچه دار شده زوده هر جوری که حساب میکنم یک نمیتونه بیشتر 10 سال اختلاف سنی رو نشون بده. واقعا میگه مامانه خیلی جوونه آجی. فکر کنم مامانه مثلا ته 30 سالشه، دخترش 20 سالشه، فکر کنم اینجوریه. اگه ببین مامانه تو 10 سالگی هم ازدواج کرده باشه نمیشه یه همچین بچه‌ای داشته باشه. چجوری؟ یه نکته دیگه هم تو جوان موندن زنها هست که من تازه فهمیدم. مانی دیگه خودتون بقیه‌شو بگیریم که میگم مانی یعنی پول و چه نقد مملکت تو جوان موندن بانوان سرزمینم خیلی تاثیر داره. توییت بعدی یه زن عکس گرفته نوشته میشه پراید رو از عکسم حذف کنیم. واقعا چقدر سمن اون چیزا. یه دونه هست مستر بد عکس ایرانی، یه دونه هم خارجیش هست نمیدونم پیدا کنم حالا یه ویدیو براتون میگه. ببین اصلا یارو کرم داره کلا، اصلا یه چیز دیگه. مثلا این گفته میشه آره فلان کنید، بعدی نوشته، بعدی اومده توییت زده عکس رو ادیت کرده، خوبیت نداره نصف شبی تو خیابون تنها باشه عکس خودش گذاشته. چقدر شما توییتریا سمین. وای واقعا خیلی بده، خیلی بده. فقط حالا بی خیال اصلا پراید و مراید چیم. سیس زنه رو ببین چه خسته است، عکس تار بی کیفیت. حالا چه اصراری هم داره اینو ادیت کنه ناموسن. کی زرد میپوشه آخه کتون زرد لباس زرد اصلا یه جوری میشم انقدر زرد داره تو تصویرش. بعدی یعنی ریتوییت بعدی این یه چقدر بعضی ها چیز نمکن نوشته توییت کرده ببین حس کردم کار جنبه حسادت داره به خاطر همین سویچشو دادم بری یه دور ریز بزنی. سویچ پرایده رو گذاشته تو دستش نکرده مثلا اون تصویر رو قشنگ ببره، رفته اگه سایت دانلود کرده آورده چسبونده اونجا قشنگ معلومه سفیدش. وای چقدر این توییتری ها چیزن سم خالصن. بعدی نوشته عکس خودشو گذاشته کنار دختره نوشته بیا آشتی کن زشته جلوی مردم نموخوام. اون توییت اولی بود که اشاره کردم بلوز حرف میزنم و مثلا به یه دختره قهر میکنه بهش میگی بیا مثلا آشتی کنی نموخوام. من باشم همونطور میزنم تو سرش مثل آدم حرف بزن چه اونجوری حرف میزنی. واقعا چیه نموخوام یعنی چی؟ معنی داره؟ معنی داره خدا وکیلی؟ نه خدا وکیلی شما دختر رو بگیم. چرا بعضی اینجوری لوس حرف میزنه؟ من خیلی دیدم واقعا یه جوریه کرینجه. نه اینکه مثلا بد باشه حالا شاید بعضی عادتشون، ولی یه طرف بود تو اینستاگرام زیادم فالوور نداره ولی ببین مثلا اینجوری میگه سلام فالوور عزیزم
ببین اصلا یه جوری میشی و مرمورم میشه، اصلا فکرشو میکنم یکی اینقدر لوس با من حرف بزنه، باورم نمیشه. میشه اینقدر لوس حرف بزنه. بریم توییت بعدی. زیاد وسط ویدیو کسچر میگم، شما تو این چند تا ویدیویی که من دیدیم میدون من خیلی کسچر میگم، باید عادت کنیم. بریم توییت. این یکی حالیه، نوشته خانم ماشین رسید بر کجایی؟ ماشینه رو عوض کرده، یه ماشین شاسی بلند مثلا گذاشته، یه یارو هم گذاشته عقب درش که مثلا بگه مثلا اسنپ خبر کرده و فلان. توییت بعدی خلاص زنه رو عوض کرده، من نوشته حمایت از تولید داخلی. آقا من تو مخت چی جوری به این چیزا به این نتایج میرسیم؟ زنه رو قشنگ عوض کرده. پوی پیراید اصلا خداست تو نصف اکسا هست. عالی. بریم بعدی، توییت بعدی. زنه رو باز کلن حذف کردن، یه آدمک کشیده هر کی با پراید در افتاد بر افتاد. پراید سلطانی، سلطان مرگ و میره، سلطان سیسه، سلطان همه چیزه. پراید تنها ماشینیه که لغت بزنی یا مثلا کاپوتش میاد پایین. خیلی ماشین اصلا محکم استقامت. اصلا ببین فکر کن پراید با مازراتی اصلا تصادف کنن، مثلا پراید اصلا هیچیش نمیشه، فقط تا صندوق عقب جمع میشه. ولی فکر کن مثلا مازراتی یه سری جلوش خراش داره، پراید تا صندوق عقب جمع میشه. این توییت بعدی نوشته یه بتمن رو گذاشته، نوشته آتیش داری. یارو ریدم به عکس یارو بزنیم که درستش کنن، گوه زدم به عکس یارو. بعضی کارشون هم مسخره بازی و فلان، اصلا توییته فکر کنم کارش هم یعنی خدا که اینه. تو اینستاگرام هم دیدم فکر کنم مثل یارو مستر بگ عکس بود که یکی از یوتیوبرهای عزیزم بهش ریاکت رفت، نمیدونم دیدین یا ندیدین ولی خیلی باحاله. مثلا یارو میگه عکسم بیروحه یا مثلا جن و پری و اینا میاره، حالش خیلی خفنه. اونم پیدا کنم براتون ویدیو میسازم حتما. بریم توییت بعدی. وکیل مدافع جوان نمیدونم چی میدونم که این گور میشه ولی اینم نقاشی جدیده. گونور فکر کنم منظورش اینه که بی توجهی میشه فلان، نمیدونم چی نوشته دقیقا. میدونم که این گور میشه ولی این نقاشی جدید همه بی توجهی میشه. What the fuck؟ میخواد راکو بکشه بعد اشتباهی جانی کشیده ریدم تو مخت. حاجی باورم نمیشه. توییت بعدی به نکته من اشاره کرده، داشته مطمئن موقع کشیدن داشته عکس رو نمی‌کشن. شیطون چی کشیدی؟ ای خدا. مقدر رو کامنت بعدی این اون نیست داشت ما میدونیم این اون نیست، نیازی به اصرار نیست. سوزنش که کرده این اون نیست. یکی نوشته به نظرم برم نماز. عالی به نظرم برم نماز. توییتا اصلا عالی. توییتا که هیچی خداست، ریتوییتاش خفن‌تره واقعا. بعضی اوقات من پشمام سر ریتوییتا میریزه. این خیلی بالا. عکس چند دفعه نوشته اون لوله کشی چه ذهنای مریضی داری لعنتی ها. لوله کشی. توییت بعدی عالی منطقی جواب داده.
تو گوگل چی سرچ کردی؟ چرا سعید توسی سرچ نکردی؟ چرا همش دنبال قربیز پدستک سعید توسی رو چرا میکشی هستن؟ میگه چرا همش دنبال نسخه غربی هستیم؟ لعنت بهت. عالی بود. و یارو مثلا خب یارو اشتباه زده آخه به من چه؟ مثلا میدونی این چیه؟ یارو میخواسته آخه این زیرش زده میخواسته راکو بکشه، این اسم کاملش هم نمیدونم ولی بدنساز کشتی کجگیر بود یا الان هم فیلم خیلی بازی میکنه، خیلی هم معروف شده. میخواسته اینو بکشه، اشتباهی جانسین رو کشیده. فکر کنم موقع کشیدن داشته از اون فیلم ها میدیده. آره دیگه از اون فیلم ها بعد اشتباهی بازیگرش هم حتما ایشون بوده. خدا چیکار میکنم بابا. توییت بعدی خوش شد گلوم انقدر زر زدم. توییت بعدی نوشته یکی توییت زده یه عکس گذاشته کی میتونه اون دوتا پراید رو از عکس هم حذف کنه. بریم ریتوییت های ملت غیور ایران رو ببینیم. یکی تورنج نامی توییت زده فقط داشت نرفتیم و آسفالت کردن روی آسفالت آورده روی فقط داشت نرفتیم و آسفالت کردن. واو چقدر سمیم، واقعا باورم نمیشه. بعدی توییت زده نوشته صاحب ماشینا اومدن نذاشتن درست کنم. عکس خودش رو کپی کرده گذاشته بغل ماشینا، یه صاحب ماشینا اومدن نذاشتن. این یکی رو حقیقتا متوجه نشدم. دو تا ما پراید بودن، یکیشو حذف کرده تو محتط این پسره. نگاه کن باسنش کج واسه اولیشو ببینم نمیدونم یکی منظورش چیه. رفته تو چونش، یعنی پراید دومی کردن تو محتطش. آخه ببین گاردری رفته تو باسنش. نمیدونم بیا ناراحت شدم رفتم دوستاشم آوردم. توییت بعدی عالیه. بیا ناراحت شد رفت دوستاشم آورد. ماشینای ایرانی سایپا نمیدونم ایران خودرو نمیدونم چی. این عکس خداست. ببین اگه این عکس فهمیدین کدوم عکسه تو جهنم همتون رو میبینم. یک شکتون رو تو جهنم میبینم. خدا بود. وای توییت هستم ولی این توییت بعدی خیلی بال نوشته ولی زیاد مثلا خنده‌دار نوشته کی میتونه اون دوتا احمد رو از عکس هم حذف کنه. مثلا دوتا یارو کپی پیست کرده دوتا گذاشته بعد پرایده داره از این بغل رد میشه از زبون پرایده گفته. خیلی بال. توییت بعدی داشت خونه خودتو کثیف نکن زنگ زدم الان جمعش میکنم. وای وانت پیکان آورده تو عکس که پرایده رو زده پشتش. باباش لعنت بهتون چقدر شما مغزتون مریضه. فکر کنم اینایی که توییتر مثلا این عکس رو میزن از صبح تا شب میشینن دنبال یه توییتن که مثلا برن ایستگاه طرف و اینجوری تو بگیرن و طرف رو اسکول کنن. هم فکر کنم یعنی طرف مثلا ریتوییتاشو میبینه به نظر شما میخنده یا ناراحت میشه. نمیدونم منم نمیدونم. من تا حالا توییتر پستی نذاشتم که ببینم میخندم خوشم میاد یا ناراحت میشم. واقعا اینو نمیدونم. و بعدی ببین ذهنش اصلا کجا رفته. این آهنگه بود تو اخراجی هم میخون از این بالا کفتر میآید یک دانه دختر کفتره دختره رو میندازه. لعنتی. خب میگه عکسم رو درست کن نگفت برین تو عکسم. میگه وای چرا توییتا هرچی یعنی ریتوییتا هرچی میریم بالتر سمتر میشه.
نوشته داشت بکش کنار میخوام پارک کنم، پیکانه اومده آخریش خیلی بال بیا زمین ریزش کرد سقوط کرده همینو میخواستی زمین رو ترگونده تو عکسش ناموسن چه ایدیتای خفن میدنم من کلن زیاد تو ادیتینا حرفه‌ای نیستم ولی انشاءالله به زوده که لپتاپ اینا خریدم شروع میکنم به یاد گرفتن یعنی بلد که نه که نباشم ویدیو خودم ادیت میکنم ولی اونقدر ترم نمیشه که مثلا یه رد و برقی فلان بزنم تو ادیت. بریم توییت بعدی. باز من حرفم گرفت شروع کردم به کوسچر گفتن. این خانم تورنگ تو همه توییت ها هست. ببین این توییت خداست، اینو بلا استثنا من دیدم، این خداست. نوشته اینقدر توییت زدم دوست پسرای مردم براشون آیفون میخرن، امشب با این اومد پیشم پشمام ریخته هیچی، به مامانم بگم کی داده. کی داده که نه چه کسی خریده آخه کی داده یه ذره بد بود. داشت کی واسه دوست دخترش آیفون میخره؟ ناموسن کسی واسه دوست دخترش آیفون میخره. البته من از اینو دیدم اون طرف واسه دوست دخترش مازراتی میگیره. اینجاست که میگه کاش من دختر بودم. دوست دختره لاشی. وای تورنجی بعد خداست. از این تورنجه خیلی خوشم من میرم توییترشو پیدا میکنم. اینو یه 50 تومنه گذاشته اینو بگیر شماره دعا نویسه تو بده. و داشت از تو داشتم دعا کنی هیچ. وای بعدی سوال منو پرسیده میخواستم بگم ولی گفتم زشته. نوشته سوال اینجاست که تو چی دادی اینو داده بهت؟ چی داری خدا وکیلی؟ داده باشی نمیشه نمیصرفه. آیفون چند الان؟ 46 میلیونه. 46 میلیون یا بیشتر. باورم نمیشه. کی واسه که آیفون کادو میخره؟ اگه هستی تو کامنت ها بنویسید برای من بدبختم یه آیفون کادو بگیریم. لازم دارم. بوس به کلتون. توییت بعدی نوشته ما برای یکی یه کاری انجام دادیم بعد یه موقع خواستیم امتحانش کنیم گفتون غذا سفارش میدی علمشنگه رو انداخت طرف. درسته حالا منو دوست نداره ولی علمشنگهش مثل گداهای سر کوچه بود. نوشته آره این یه توییت مربوط بود. نوشته تو چت با یکی نوشته غذا میتونی سفارش بدی؟ علامت چیز زده. نوشته what the fuck. نوشته چی شده؟ گفتم نمیخواد. میخواستی هم سفارش نمیدادم برات اسکل. باشه نده. یه سوالی بپر. یه سوال چرا؟ نمیدونم بقیهش معلوم نیست. واقعا همچین آدم دیگه در اومدم گدا ندیگه. زیاد ببین من عقیدم اینجوری نه زیاد دست و دل باز باشی طرف سوارت بشه نه زیاد هم گدا باشی دیگه در حد غذا و لباس و نه اوکی دیگه مثلا آیفون و مکبوک و مثلا لامبورگینی زیاده رویه. اونا رو مثلا بعد ازدواج حداقل کادو بده. مثلا خب طرف زنش باشه اوکی مثلا طرف دوست دخترش یا بهش مازراتی کادو میده. خب پشمه آدم میده. این ریما توییت زده نوشه از این دوست پسرها کجا میفروشن؟ آره خدا وکیلی منم میخوام. بعدی داستان همه است. نوشته میشه دوستشو برای من اوکی کنی؟ اکس گربه گذاشته. نوشته میشه دوستشو برای من اوکی کنی؟ همه الان اینجوری هم مثلا تا میگفتم برای یکی از دوستان کادو خریدم که مثلا تولدش بود و اینا یادم 100,000 تومن دادم. فاک 100,000 تومن 1 میلیون میگه ناموسم.
خیلی زیادی. بریم مثلا رفیق صمیمیت باشه، خب مثلا میترفه، خب بریم یه ساعت خفن براش بگی، نه اینکه مثلا 2 روز با طرف آشنا شدی مثلا بگی. من درک نمی کنم واقعا. مثلا خواهرت باشه، برادرت باشه، آره خب ارزششو داره، مثلا بی کادوی گرون قیمت بگیر. مثلا اگه مثلا من داشتم باشه، میرم اگه داشته باشم میرم مثلا یه ساعت 5-6 تومانی 7 تومانی میخرم. ولی نه اینکه یه دختره مثلا یه ساله باشم بعد مثلا کادو رو میگیره 2 روز بعد تولدش به هم میزنه. خب مگه اسکلم برم 6 میلیون واسه اون خرج کنم؟ میرم 6 میلیون رو برای داشتم میخرم، ذوقم میکنه، تشکرم میکنه، تازه اون مثلا برای تولدم جبرانم میکنه. بعد مثلا حالا یه چی هستم مثلا توقع دارم مثلا تولدت میشه بهت مثلا چه میدونم، واقعا مثلا دوست دارم یه دوست دختر داشته باشم که مثلا تولدم شد یه پی سی بهم هدیه بده، یه کارت گرافیک بهم هدیه بده، یه 7D نیکون بهم هدیه بده. اینجوری دوست دارم. نه مثلا شما مثلا ما هرچی خسیس بسیس گیر ما میفته، اونا فقط بکنم مثلا تولدش میشه انتظار دارم مثلا. حالا اونو بگذاریم، حالا کادوها همه چی قبول. من دیشب داشتم تو اینترنت سرچ میکردم، دنبال چرت و پرتای خاص میگشتم، یه باکس گل دیدم 6 میلیون و 700. داشت کی بود 6 میلیون و 700 پول باکس گل میده؟ خب خراب میشه لعنتی. حداقل 6 میلیون رو ساعت بگی، 6 میلیون و 700 به خدا ساعت بگیری من راضیم. باکس گل آخه لعنتی. این توییت آخرم بخونیم ما بریم شما رو به سلامت. چقدرم زر زدم تو این ویدیو، یعنی خودم من خوش شد. بعدی این توییت کرده واکنش دوست پسر وقتی بدونین چی از دست داد. عکس مالک رو گذاشته داره گریه میکنه، مالک تو زخم کاری. اینم از ویدیو امروز بود. قبل پایان ویدیو دوباره اینو بگم، زنگوله رو بزن، لایک بنداز زیر ویدیو، کامنتم بذار که همه اینا مهمه، حمایتی از من میشه برای ساخت ویدیوهای بعدی خفن‌تر، پر انرژی تر.